درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار هفتم. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گشتند. ناصح کلابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، میزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جمله اند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیده اند. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم و بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. مرا چو شانه بیباید به کف هزار انگشت که تا برم به خمی طره نگار انگشت. هنوز یک وجبم از تو جای دوری نیست، اگر چه ریشی تو شد بر زقن چهار انگشت. کسی که دست به زلفی تو زد دلیرانه، شگفت نیست برد بر دهان مار انگشت. اگر به گل نگرم
بی رخی تو در گلشن، زند به چشمی من از راهی طعنه خار انگشت. غمت خراش دهد ریشه های جانی مرا، چنان که مطربی حاذق زند به تار انگشت. فلک برای حوادث اگر امین طلبد، کند به سوی من البته روزگار انگشت. مگر حساب غم و درد می کند معلوم، قدم که خم شده چون از پی شمار انگشت. پس از وفات تو شاهین سخنوران سوزند، و جای شمع تو را بر سری مزار انگشت. دلبرا آرام دل یا راحتی جان خوانمت، بس که زیبایی تو را هم این و هم آن خوانمت. با چنین حسنی که چشمی عاشقان یابد فروغ، آفتابی بزم یا شمعی شبستان خوانمت. قبله اهل وفا یا کعبه ارباب شوق، لفظ بسیار است خودگو تا بدان سان خوانمت. وعده ها کردی ولی آثار آن ظاهر نشد، سخت تمکین گویمت یا سست پیمان خوانمت. من نمی گویم که سروی گلشنی یا نخل باغ با قدت این هر دو را هم راست نتوان خوانمت. لب به شکر خنده بگشا و در تن جان ببخش، تا زلالی سلسبیل و آب حیوان خوانمت. یا فروغی دیده یا مهری فلک یا شمعی بزم، آن چیزی بد با تو خودگو تا که آن سان خوانمت. ای خاطرم آشفته گیسوی سیاهت، بیچاره دلم واله رخساری چو ماهت. نازک دل من چون کند ای نرگسی جانان، کز جوشن جان می گذرد تیر نگاهت. باشد که نهی پا به دل و دیده من هم، فرش است دل و دیده من بر سر راهت.
گر مسئله عشق نداند گوهری نیست، مفتی که نخوانده بجز اسباب فقاهت. در وجه حسن گرچه پری شهره دهر است، اما نشنیدیم به این حسن و ملاحت. مهرم بفزاید به تو هر بار که بینم، آن دانه خالی که بود مهر گیاهت. از چشم بدی خلق بدین حسن که داری، پیوسته خداوند جهان باد پناهت. ای کشوری خوبی و تو گردیده مسلم، تو شاهی و خوبانی جهانند سپاهت. شاهین توی آن سوخته دل بی رخ آن ماه، از خوشه پروین گذرد شعله آهت. از چشم تو کردیم به ابروی تو آن بس، کز باده پرستان به هلال رمضان بس. با ابرو و مژگان تو حرفی نتوان زد، از بس کند آخر به خدنگ و به کمان بس. از شوخی نرگس نرمد چشمی تو کش نیست، بر خاطر استاد ز شاگرد گران بس. تا حق طرفی کیست خدا را که نمودیم، من با سری کوی تو و زاهد به جنان بس. نارد به دمی سردی تو ناصح دل من تاب، کز غنچه محال است به سرمای خزان بس. از بازوی پیری که به تدبیر تواناست، سهل است به سرپنجه نیروی جوان بس. گفتم ز لبت بوسم دشنامی دهن داد، شاهین به از این نیست جواب به چنان بس. ای ستانیده به حسن از همه خوبان باج، کج کلاهان پی تعظیم تو را داده خراج. سرمه شد گرد سم توسن تو قیصر را، از غباری درت اسکندر و خاقان را تاج. باشم از درد غم و هجر تو آزرده چنان، که نباشد بجز از داروی وصل تو علاج. همچنان
گشته ز غم پیکر من نرم و حریر. پخته را می گذراند ز حلاجی حلاج. متنعم شده شاهین ز غلامی درت، ور نمی بود همه عمر بنان محتاج. خطت نشان رواج و رخت مثالی صباح. به یاد این دو منم فارغ از صباح و رواح. ز نافموی تو خوشتر به جاعل و ظلمات، ز ماه روی تو بهتر به فالق الاصباح. ز گنج خانقهم دل گرفت ای صوفی، به بام میکده زن بعد از این صلای فلاح. عروس توبه گردهم گر طلاق معذورم، مرا به دختری رز بس که داده اند نکاح. بتاب نور کمال از مشبکات وجود، که هست صدری تو مشکات دل در او مصباح. خطای خویش در آن بارگاه عرضه دهم، که می کنند خطای نرفته را اصلاح. قدم به وادی عصیان اگرچه زد شاهین، مبند بر رخ او باب توبه یا فتاح. به زلف روی تو خونم چنان شده است مباح، که هیچ یک نگذارند شام را به صباح. ز شوق کوی تو پایم نمی رسد به زمین، فنحن عندک طیرا لطیر غیر جناح. ما در نزد تو پرنده ایم، اما پرنده بی قنات. ز شوق کوی تو پایم نمی رسد به زمین، فنحن عندک طیرا لطیر غیر جناح. تو همچو روح مرا در بر آمدی، لیکن رقیب می رسد از پی چو قابض ارواح. شده است بی مه روی تو چشم من بحری، کزو به کشتی نوح چرخ بگذرد ملاح. بیا و صلح
بدین مصلحت بکن زاهید، من و طریقت رندی، تو و طریق صلاح. نگشته صبح شبی وصل، بانگ کرد خروس، لقد ضربته یا ایها الرقیب فصاح. نمی کنم طمع فتح از کس شاهین، ز بس به گنج معانیست کلک من مفتاح. اذا تهاجمك الهم فاشرب الاقداح، فرب مشکل ان حل من زجاجة راح. وقتی که اندوه به تو هجوم می کند، قدح بیار بنوش، زیرا گاها مشکلی ها از می شیشه حل می شوند. اذا تهاجمك الهم فاشرب الاقداح، فرب مشکل ان حل من زجاجة راح. به یاد زلف رخش نگذرد شب بر من، که خونی دیدن نریزم ز شام تا به صباح. مگو که درد غمش در دل از کجا آمد، رأیت فی الجثث کیف ینفد الارواح. دیدم که از جسدها چگونه جانها برون می روند. مگو که درد غمش در دل از کجا آمد، رأیت فی الجثث کیف ینفد الارواح. خطی رخت که از آن سحر سامری ورقیست، لقد رآه فالقی الکلیم بالالواح. چون کلیم او را بدید، صورتها را پرتافت. خطی رخت که از آن سحر سامری ورقیست، لقد رآه فالقی الکلیم بالالواح. به دست پیری مغان توبه کردم ز ورع، فما اعود لو انباق حسمة نصاح. اگر تمامی ناصحان نصیحت کنند هم بر نمی گردم. به دست پیری مغان توبه کردم ز ورع، فما اعود لو انباق حسمة نصاح. مرا زبان تو ناصیح چنان خلد در دل، که نیشتر به جراحت فرو برد جراح. ز روی او طلبی بوسه تا به کی شاهین، چو واضح است طلب نیست حاجتی ایضاح.
شنوندگان ارجمند، شما گفتاری هفتم را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر، روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.